ها؟ اون همه استعداد جوانهای شیعه را صرف چی کرده؟ صرف استصحاب، صرف مسائل خارجی مکاسب کرده. آقای مرحوم مثلا میرزا جواد تبریزی بعدش میرفته در مسجد در روزه گریه میکرد. اون گریه او چه به درد میخوره عزیز من؟ او گریه میرزا جواد تبریزی رحمه الله چه به درد میخوره که رفته در برای حضرت رقیه سلام الله علیها گریه؟ اون گریهش خیلی خوب بجا، گریهش بجا. اما ای میرزا جواد تبریزی، اون زمانی که تو منبر داشتی، اون زمانی که تو مرجعیت داشتی، اون زمانی که جوانان با استعداد می آمدن که پیش تو دین خدا یاد بگیرن، تو به اونا چی یاد میدادی؟ ها؟ مباحث الفاظ، مباحث مشتق، مباحث امر، نهی، اینا رو یاد میدادی؟ ها؟ غیر از اینه تو اون زمان چرا یاد نمیدادی مباحث امامت اهل بیت الطاهرین علیهم الصلاة والسلام را؟ چرا اون عقاید حق را که جوانان شیعه، مبلغین شیعه بتوانند از دین دفاع، اونا رو چرا یاد نمیدادی؟ ها؟ چرا جوانان، چرا حوزه های ما از این امور غافل باشن، از دین خدا بی خبر، احادیث اهل بیت علیهم الصلاة والسلام متروک؟